به نام خداوند آسمان روشن و فروان. با سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. محمد حسن پزشکیان هستم و در خدمتم با یه بحث خیلی ساده اما مهم. نکته ای که خیلی برای بحث ثرتاندینگ مهمه اینه که خیلی ها تو فرآیند ثرتاندینگ میگن که ما از کجا شروع کنیم، ما چی هانت کنیم، و این نکته خیلی مهمه. من میخواستم در قالب ویدیو کوتاه بهتون بگم که چه جوری هر ملوری رو هانت کنید. حالا جرنش چیه؟ جرن که خب من طبق حالا بچه هایی که دیدم یا پروژه هایی که هست اینه که بچه ها بعضی وقت نمیدونن کجا شروع کنن، یا تو SOC خیلی دنبال لاگ میگردن. خب اوکیه، لاگ اینیشال ما میخوایم، لاگ لترال ما میخوایم، همه لاگ ها اوکیه. منتها این نکته که خیلی مهمه اینه که کدوم از همه مهمتره، و اگه بخوایم یکیشو به همه برتری بدیم کدومه. مهمترین قسمت یک فیز رد تیم، یک پروژه رد تیم، اینه که ما فاز پرسیستش رو ببینیم که کجایه. ببینید، ملور نویسا وقتی که میخوان ملور توسعه بدن، مجبورن یک تکنیک برای این که چجوری ملورشون پرسیست انجام بده انتخاب بکنن. خب حالا چه ملورشون فایللس باشه، چه ملورشون معمولی باشه، خب هر طوری که میخواد باشه، با هر زمانی که میخواد باشه، هر کجا که میخواد بره، یعنی هر کجا که رو امبدد اصلا هر چی که میخواد بره، این باید یه مکانیزمی داشته باشه که پرسیست انجام بده. تو لینوکس باید پرسیست انجام بده، تو ویندوز باید پرسیست انجام بده، تو مک. من میخوام بگم همه جا این پرسیسته هست به خاطر مکانیزم ریبوت، که امیدوارم از فرآیند رد تیم آشنا باشید که ما چرا پرسیست داریم. کار به این نداره. مهمترین رکنی که شما باید به عنوان یک هانتر روش تمرکز کنید اینه که آقا من چه جوری ببینم مالور پرسیست کرده و از روی پرسیستش بگیرم. آقا چرا این حرفو میزنی؟ من چند تا دلیل دارم. یکی از روش‌های اولا که بهتون بگم، ما توی فازایی که داریم، اولا اینیشیال خیلی برام مهمه که طرف می اینیشیال میگیره و بعد اکزیکیوشن انجام میده. حالا بعد اکزیکیوشن خیلی دوست دارن که پرسیس انجام بدن، خیلی هم پریویج اسکلیشن انجام میدن، و خب فرق نداره هر کدومی که دوست دارن انجام میدن. منتها نکته که هست اینه که یه تایمای هست شما اون زیرساختی که داری با زیرو دی میخوره، یعنی رسما شما اینیشیالی اینجا نداری. یعنی من میخوام سناریو بهتون بگم که من نمیگم بعیده، اتفاقا یکی از ISP ایران چند وقت پیش خورده بود، البته خبر پابلیکی نیست، ولی خب یه طوری که زیرو دی، البته زیرو دی هم نبوده، پابلیک اکسپلویت بوده، ولی در کل یه طوری میخوره که اینیشیالی به اون صورت گرفته نمیشه. حالا شاید شما بگید خب من رو اکزیکیوشن میگیرمش. یه روش داریم برای رتیم خیلی پیشرفته، اسمش از فیش تو پرسیست. یعنی مستقیم که ما فیشینگ انجام میدیم اکزیکیوشن دیگه نداریم، ما مستقیم پرسیست میکنیم، یه تایم طولانی میمونیم و بعد اون تایم طولانی حالا شروع میکنیم اگه کار دوست داشتیم بکنیم و نکنیم. و اینجا EDR ما رو نمیگیره. چرا؟ چون اصلا ما کاری نکردیم، یه رجستریکی عوض شده مثلا، اصلا هیچ کاری ما نکردیم. و سر همین هم EDR ایویژن داریم، همین که شما لاگ اکزیکیوشن و بعضا لاگ اینیشیال هم حتی ندارید. یعنی میخوام بگم این خیلی فرند پیچیده. ممکنه بگید خب خیلی محاله، ولی ما از اینا داریم تو دنیای واقعی. خب ما چیکار کنیم؟ ما اینجور مواقع چیکار کنیم؟ یا حالا سناریو دیگه، مثلا فرض کنید که مالور میاد تو سیستم و شما میگید اوکی من خیلی دوست دارم روی لترال بگیرمش یا پرویلیج اسکلیشن بگیرمش. خب من میگم اگه مالور یه مدت طولانیش فعالیت انجام نده، شما میخوای چجوری اینو بفهمید؟ آقا مالور 3 ماه میمونه توی سیستم و اصلا تکون نمیخوره، اصلا اکزیکیوشنش برای 3 ماه دیگه است. میخوای شما چجوری اینو دیتکت کنی؟ میخوای منتظر چه لترالی باشی؟ داره اینفورمیشن گدرینگ میکنه، اصلا میخوای شما چیکار کنی؟ یعنی میخوام بهتون بگم بحثی که شما بگید منتظر لترال بمونم، منتظر پرولوژی اسکلیشن بمونم، اینا درسته، منطقیه. منتها تمام ملورها روی فاز پرسیست هستن و خواهند بود. سر همین که شما خیلی رو پرسیست تمرکز کنید، پرسیست هم چیزیه که خب شما میتونید برید برای هانتش. حالا شاید شما پرسید خب من چجوری هانتش کنم؟ ببینید یه سایتی هست، سایت کنم، یه ابزاری هست پرسیستنس اسنایپر، خب با پاورشل هم نوشته شده و خب اکثر تکنیک های پرسیست هم داره و خب شکار هم میکنه. منتها چیزی که من به شما پیشنهاد میکنم اینه که به عنوان یک متخصص حرفه‌ای، حالا شاید سری تکنیک ها تو این اصلا نباشه اوکی،
برید سراغ این دوتا سایتی که براتون میذارم، persistenceinfo.github.io، خیلی تکنیکای جامعه گذاشته، و سایت دوم pentesterlab.blog. این دوتا کامل تکنیکایی که شما باید بدونید گذاشتن. حالا تکنیکای بعدیش هم شما میتونید ببینید و آپدیت کنید خودتون. منتها روی این تکنیکا اولا ببینید چجوری من مثلا روی تاسک اسکیجولر خودم برم اینا هانت کنم، روی ویندوز سرویسز چجوری هانتش کنم، فلانجا چجوری هانتش کنم، و بعد بیاید اینو خودتون سعی کنید بازنویسی کنید، یا حداقل ببینید این سورسش اونا رو داره یا نه و سعی کنید اضافه کنید. و اینو بهتون بگم که فرآیند پرسیست شما اگه بتونید شناسایی کنید، ملور رو هوا زدیدش، یعنی ممکنه ملور اصلا تکون نخوره. یعنی یکی از قواعد رتیم اینه که شما میگن اصلا قوانین معمولی همینه، شما وقتی یه جایی میری تا تکون نخوری نمیشناسنت، به محض اینکه تکون بخوره میشناسنت. خب اگه ملور سه ماه روی سیستم بمونه شما میخوای چجوری بشناسیش با پرسیست؟ یعنی اگه هیچ کاری هم نکنه شما پرسیست میتونید رو هوا بزنید. شما متاسفانه خیلی دانش پرسیست بچه ها کمه. اینو اصلا میگه پرسیست، میگه خب رانکیه، یه نمیدونم اسکجولر، دو تا سرویس، خب آقا همین. میگه آره دیگه متداول ترینشه، نمیدونم کوبالت اینو میزنه. آقا کوبالت تو چیکار داری؟ شاید تو ای پی تی بخواد بهت حمله کنه. یعنی میخوام بگم دانشتون رو ببرید بالا و روی این قسمت سرمایه گذاری کنید، و با این روش شما میتونم بگم نیازی هم ندارید به اینیشیال، حتی و حتی اینکه اکزیکیوشن رو بگیری، بری لترال رو بگیری، که اینا سخته. یعنی شما بخوای برای هر قسمت بری سیستم رو کانفیگ کنی، تست کنی که آقا اینو میتونه بگیره نمیتونه، ولی شما روی پرسیست اگه تمرکز کنی 100% میتونم بگم تمام ملورایی که بهتون در واقع به سازمانتون نفوذ میکنن نمیتونی بگیری. امیدوارم موفق باشید. یا علی.